من مهرداد هستم و اینجا کانال شف بیکه. امیدوارم که از رسیپی ها لذت ببرید. میخوام رسیپی کیکا رو خیلی قوی کنم توی پیج، رسیپی غذاهای دیگرم که قبلا دیدید. اگه میخواید که از این رسیپی ها داشته باشید و لذتشو ببرید، حتما کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای جدیدم براتون بیاد. بریم سراغ مواد لازم کیک برونی به همراه سس فوق‌العاده‌اش. خب مواد لازممون، دقت داشته باشید که یه مواد لازم ما واسه سس داریم، یه مواد لازمم واسه خود کیک برونیمون داریم که من اینجا حالا همه رو گذاشتم که خیلی هاشون مشترکه. حتما به مقدار مواد لازم توی مواد اولیه‌مون به مقداراش دقت بکنید که اونا رو جدا جدا باید بذارید که میخواید درست کنید. خیلی باید مقدارا دقیق باشه. خب اینجا ما شکر داریم، عصاره وانیل که میتونید مثل همیشه پودر وانیل استفاده کنید اگه ندارید، پودر کاکائو، تخم مرغ، آرد همه کاره یا همون آرد قنادی، شیر به همراه کاکائو و روغن. بریم تو ادامه کار ببینیم چجوریه. من آبو گذاشتم جوش بیاد، یواش یواش داره صدای جوش اومدنش بلند میشه، چون باید شکلاتامونو به روش بنماری روی بخار آبشون کنیم. بریم ادامه کار. خب میخوایم مخلوط شکر و تخم مرغ و وانیلمون رو با همزن به مدت 5 دقیقه بزنیم. زرده و سفیده رو با هم احتیاج داریم، یادتون باشه. یکی اینم که باید انقدی هم بزنیم، معمولا تایمش 5 دقیقه است، ولی خب باز همزنا و ظرفا با هم متفاوته. باید به یه حجم خیلی خوبی برسید که قشنگ تخم مرغمون حجیم بشه. خب به اون حجمی که میخواستیم رسیدیم. حالا الان باید 1 پیمونه بهش روغن اضافه کنیم. به یه جهت هم بزنید. حالا میخوایم شیر رو اضافه کنیم. دقت داشته باشید که شیر 1 پیمونه ما اینجا باید اضافه کنیم توی این مرحله، که حالا اگه ظرف مدرج دارید که میشه 200 میل، پیمونه دارید میشه 1 پیمونه. هیچ کدوم از اینا رو هم که ندارید اصلا قصه نخورید. یه دونه لیوان ور دارید، یه لیوان شیر پر کنید، به مخلوطمون اضافه میکنیم. با دور تقریبا متوسط همزن همش میزنیم. خب اون مخلوط قبلیمونو که هم زدیم گذاشتیمش کنار. حالا الان وقتشه که آرد و بیکینگ پودر و پودر کاکائومون رو با هم مخلوط بکنیم و 3 بار الکش بکنیم. بیکینگ پودر رو من فکر کنم تو مواد اولیه نذاشته بودم. حالا یه ذره هم اگه ریختیم ور مهم نیست، چون 3 بار باید الک بشه. بیکینگ پودر به همراه پودر کاکائو. خب
کار الکم رو انجام دادم. حالا باید توی 2 مرحله به ظرفم اضافهش بکنم. اگه داشتید بهتر اینه که از لیسک استفاده بکنید، دیگه با همزن هم نزنید چون کیکتون پفش میخوابه و کیک اصطلاحاً میگن سنگین میشه. الان آماده است که دیگه کاکائومون رو که آب کردیم بهش اضافه بکنیم. یه خورده همش میزنیم که قشنگ یه دست بشه. بعد دیگه آماده است که بریزیم توی ظرف. فر رو از قبل روشن کردم رو درجه 180 درجه سانتیگراد طبقه وسط که کیکمون رو بذاریم داخلش. معمولا 40 دقیقه 45 دقیقه زمان میبره، بازم بستگی به ظرف و فرتون داره. روی 30 دقیقه با یه دونه سیخ چوبی باید یه امتحانش بکنید. یادتون باشه که تو همه کیک ها زیر 15 دقیقه در فر رو اصلا باز نکنید چون پف کیکتون میخوابه. یه ذره روی اینو قشنگ چرب میکنم. این از کف با دیواره های بغل. این ظرف رو بلند میکنید میکوبید زمین که هوای داخلش خارج بشه که کیکتون زمانی که میپزه قلمبه های نامنظم روی کیک ایجاد نشه. یه فن دیگه هم که داره، یه دونه سیخ چوبی رو از انتها شروع میکنید به چرخوندن، آروم آروم میاید وسط کیک. به وسط که رسیدید تمومه. این هم باعث میشه که جلوی اون حبابا رو بگیره. دیگه الان وقتشه که بره داخل فر تا ببینیم یه خوشمزه جذاب رو میتونیم تحویل بگیریم یا نه. چرا نتونیم؟ حتما میتونیم. بریم. رسیدیم سر سس کیک برونیمون. من اینجا شیر دارم 1 لیوان به ظرف اضافه میکنم. شکر، به همراه پودر کاکائو. یک 4 پیمونه هم روغن میبرید روی حرارت، میذاریدش همینجوری آروم همش میزنید روی حرارت تا اینکه داغ بشه. داغ که شد سسمون آماده است. این سسمون هم آماده شد. من کیکم هم داخل ظرفم برگردوندم. این یه نکته است، شما کیک رو که برمیگردونید به یه سطح خیلی صاف و سطح خوبی میرسید. حتما یادتون باشه که کیکتون رو داخل قالب خودش آخر سر برگردونید. حتما هم یادتون باشه که کیک رو نباید بذارید خیلی سرد بشه، دیگه از قالب به راحتی در نمیاد. یه خورده که از دما بیفته راحت میتونید برش گردونید. حالا بریم با هم سسمون رو بریزیم روی کیکمون. هفتش دقیقه 10 دقیقه که استراحت بکنه آماده است که سروش بکنیم. بریم واسه یه سرو. من برونیم الان آماده شده. برونیامو من قالب زدم. دوست داشتم یه برونی 2 طبقه با وسطش خامه درست بکنم که خیلی جذابتره به نظر من.
امیدوارم که درستش بکنید و لذت ببرید. یادتون نره که همیشه ما رو با سابسکرایبتون حمایت بکنید. بکوبید رو دکمه سابسکرایب، زنگوله هم بزنید تا ویدیوهای جدید براتون بیاد. اگرم دوست داشتید این ویدیو رو شیر کنید با دوستانتون. ویدیوهای آخرم که 2 تا ویدیو دیگه معرفی میشه اونا رو هم حتما ببینید. یادتون نره که مثل همیشه خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.